هر کجا بودم نبودم من همان فرزند دهقانی تویم، در خیالی رگ کوهساری تو من غم میخورم، از برای سبزه و خاری تو من غم میخورم، از گلویم نگذرد نانی تو بیغم های تو، بیغمی تو من ننوشم آب از دریای تو، از تو من ثروت نمیخواهم وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردم بس است. استاد انسانی هستند بسیار عادی، خاکسار و بیکینه. دل صاف و بی‌آلایش دارد. بین مردم عادی بودن را بسیار دوست می داشته است و شاید سخنی بلند و تصویری عالی در شعرهایش از همین رفتارش سرچشمه گرفته باشد. دیه را دوست می دارد. صدای خروس را ساعت سحرخیز می گوید و عکاس سگان را فالینگ می داند. همیشه در پشتی من